سلام به روی ماهتون. خوب هستی؟ خیلی خوش اومدید. امروز میخوام یه مربای انجیر شفاف براق بدون آب و با یه روش خیلی ساده درست کنم. چند روز پیش مربای انجیر درسته و شربت انجیرم آموزش دادم. لینکشو داخل کپشن ویدیو قرار میدم و در آخر ویدیو هم کارتاشو. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. یک کیلو انجیر داریم، میشوریم، دمشون رو میگیریم. 800 گرم هم شکر میخوایم. 200 گرم از شکر رو کف قابلمه میریزیم. انجیرها رو از وسط نصف میکنیم. توی چند مرحله 1 لایه انجیر و 1 لایه شکر میریزیم تا مواد تموم بشه. انجیرای من نه سفت بود نه خیلی نرم. وقتی که شکر و انجیرمون تموم شد، قابلمه رو تکون بدید، بذارید کنار 3 ساعت توی دمای محیط آشپزخونه استراحت کنه تا آب انجیرها آزاد بشه. بعد 3 ساعت قابلمه رو حرارت بسیار ملایم قرار بدین تا شکر آروم آروم آب بشه. حرارت بسیار ملایم باشه و مربا شروع به جوشیدن کنه. کفایی که روی مربا جمع میشه با یه قاشق جمع کنید و دور بریزید. این کار کمک میکنه مربای شما شفاف، براق و خوش رنگ بشه. باقی موندن کف میتونه باعث کدر شدن مربا و تغییر طعمش بشه. 20 الی 30 دقیقه بعد 1 قاشق از شهد مربا رو روی بشقاب سرد میریزیم. بشقاب یکم تکون میدیم. اگه شهد روون نبود و به راحتی حرکت نکرد یعنی مربا به قوام رسیده. توی این مرحله 1 قاشق چایخوری جوهر لیمو، اگه جوهر لیمو نداشتین 1 تا 2 قاشق غذاخوری آب لیموی تازه رو اضافه کنید. یه هم بزنید. حرارت رو یکم زیاد کنید تا بجوشه. اجازه بدین فقط 2 دقیقه بجوشه. بعد خاموش کنید. روی قابلمه یه پارچه تمیز بکشید و اجازه بدید مربا حدود نصف روز تو همون حالت باقی بمونه تا کاملا خنک بشه و در نهایت مربای خنک شده رو داخل شیشه‌های کاملا تمیز و خشک میریزیم و در جای خنک نگهداری میکنیم. نوش جونتون باشه. ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. اگه دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید. تا ویدیوهای بعدی بدرود.